مسئله 268. این سوال میگه که نیروی F در طول خط MA داره وارد میشه که M هم نقطه‌ای هست که وسط شعاع این دایره قرار داره. میگه نیروی F رو با یک سیستم کوپ نیرو در نقطه O جایگزین کنه. خب یعنی من F رو بایستی به نقطه O منتقلش بکنم و گشتاور حاصل بر اون رو هم حسابش بکنم. پس من لازمه که F رو موقعیتش رو پیدا بکنم و گشتاورش رو هم حساب بکنم. خب اول موقعیت F رو پیدا بکنیم. این مسئله راههای مختلفی داره ولی من حالا از یک راهی میرم. ببینید این مثلثی که اینجا هست رو دقت بکنید. این مثلث و این مثلث دوم، من یکیش رو با رنگ قرمز بکشم یا با رنگ سبز بکشم که متفاوت باشه. خب توی مثلث سبز رنگ دقت بکنید، ضلع روبرو به زاویه تتا مقدارش چی میشه؟ ببینید این شعاع آر هست، شعاع دایره رو ما داریم آر، چون دوتا آر دوم به ما داده شعاع دایره آر هست، پس ضلع و زاویه تتا رو هم داریم. پس این طول میشود آر سینوس تتا. خب پس این طول رو داریم آر سینوس تتا. از طرف دیگه دقت بکنید این مقدار رو هم داریم. ببینید این مقدار افقی هم می شود آر کوسینوس تتا. خب این مال مثلث سبز رنگ. توی مثلث مشکی رنگ خب این طولش که طول عمودیش که خب همین آر سینوس تتا هست، طول افقی می شود آر کوسینوس تتا منهای آر دوم. یعنی من طول سبز رنگ رو از این مقدار آر دوم رو ازش کم بکنم، مقدار باقی موندهش رو به من میده. پس برای مثلث مشکی رنگ هم اضلاعش رو پیدا کردیم. خب این زاویه آلفایی که اینجا قرار داره رو اگر من بخوام پیدا بکنم، تانژانت آلفا میشه نسبت ضلع مقابل یعنی آر سینوس تتا به ضلع مجاور یعنی آر کوسینوس تتا منهای آر دوم. خب ضمناً صورت سوال گفته که تتا میخوایم 40 درجه باشه. خب حالا میتونیم بیایم از صورت آر رو و از مخرج هم آر رو فاکتور بگیریم. پس این آر صورت با آرهای مخرج ساده میشه و این عبارت میشود تانژانت آلفا برابر با سینوس تتا. خب تتا رو داشتیم 40 درجه، صورت سوال به ما داده، تقسیم بر کوسینوس 40 درجه منهای 1/2. خب میتونیم از این رابطه آلفا رو پیدا بکنیم. این عبارت سینوس تتا تقسیم بر کوسینوس تتا منهای 1/2 رو من حساب بکنم. سینوس 40 درجه تقسیم بر پرانتز باز کوسینوس 40 درجه منهای با نیم، پرانتز رو ببندیم، میشه 2/41. خب حالا میتونیم از این تانژانت معکوس بگیریم. تانژانت معکوس 2/41 میشه 67/52 درجه. پس زاویه F با محور X ها 67/52 هست. پس نیروی F زاویهش هست 67/52. خب این تا اینجا. حالا میخوایم گشتاور نیروی F رو حول نقطه O به دست بریم. من این عبارت رو پاک کنم. گشتاور نیروی F رو حول نقطه O میخوایم پیدا بکنیم. خب خود نیروی F رو میشه در همین نقطه‌ای که هست تجزیهش کرد و تجزیه شدهش رو حساب کرد حول نقطه O. یعنی ما اگر این زاویه رو داشته باشیم 67/52، مؤلفه افقیش میشه F کوسینوس 67/52 و مؤلفه عمودیش میشه F سینوس 67/52. خب حالا میتونم بیام و مقادیر رو حساب کنم. ضمناً این عبارت ها رو هم حساب کردیم. این طول شد چقدر؟ شد آر سینوس تتا اگر این طول آر باشه و این طول هم می شود آر کوسینوس تتا. خب پس
من میام مؤلفه های افقی و عمودی F رو حول نقطه O گشتاورش رو حساب میکنم. یک مؤلفه افقی داره که هست F کوسینوس 67 و 52 ضرب در بازوش که بازوش هست R سینوس تتا ضرب در R سینوس تتا هم 40 درجه بود و یه مؤلفه عمودی که هست F سینوس 60. متوجه میبینیم جهت مؤلفه عمودی و مؤلفه افقی خلاف جهت هم هست از لحاظ گشتاوری. پس منهای با F سینوس 67 و 52 ضرب در بازوش رو هم داریم R کوسینوس 40 درجه R کوسینوس تتا. خب میتونم M رو سادش بکنم. F رو داریم R رو هم داریم و میتونم این عبارت ها رو ساده بکنم و از هم کم بکنم. پس میشه کوسینوس 67 و 52 ضرب در سینوس 40 منهای با سینوس 67 و 52 ضرب در کوسینوس 40. این عبارت میشه منهای با ممیز 46 صدم. خب این معنیش اینه که ما جهت ساعتگرد داریم، چون جهت ساعتگرد رو مثبت در نظر گرفتیم و جهت پاد ساعتگرد رو منفی در نظر گرفتیم. پس عملاً M می شود ممیز 46 صدم FR در جهت ساعتگرد کلاکوایز، در جهت پاد ساعتگرد کانتر کلاکوایز. پس مقدار M میشه ممیز 46 صدم FR و مقدار آلفا هم 67 و 52.